همه چی اصول داره، چه خوردن آب باشه چه تریدر شدن. سلام، چطورید؟ چرا تریدر شدن یک قاعده خاص یا مسیر مستقیم اصولی نداره؟ چرا هر کسی یه جوری توصیفش میکنه؟ چرا برای شخصی 10 سال، برای فردی 5 سال و برای یه شخص دیگه 1 سال یا کمتر زمان میبره تا به یک تریدر سودمند تبدیل بشه؟ تو این ویدیو میخوام پاسخ این چراها رو بدم، پس با من باشید. تو این ویدیو کاری با کلاهبردارا و شیادایی که وعده یک شب پولدار شدن به افراد با یادگیری پکیج و استراتژی‌های به درد نخور میدن نداریم. دیگه خدا رو شکر سطح علم و آگاهیت مردم بالا رفته و میدونن کی راست میگه و کی میخواد دزدی کنه. اینجا میخوایم راجع به اساتید موفق فارکس صحبت کنیم که چرا به اونایی که تازه وارد این بازار شدن مسیر اصولی رو نمیگن. شاید هم میگن، ولی هر کس یک مسیر رو نشون میده و این باعث سردرگمی آماتور و اون شخص تازه وارد میشه. پاسخ همه اینها به خاطر یک پارچه نبودن و نداشتن نظارت کلی هستش. در کل دلیل ضررده بودن 90% افرادی که وارد این حوزه میشن همینه: نداشتن ناظر، نبود قوانین و قواعد خاص، مسیر اصولی و غیره. یه مثال معروف توسط موفقین فارکس تا میخوان سختی راه تریدری رو بگن، مثال دکتر مهندس شدنه. میان میگن که اگه میخوای تریدر بشی باید مثل دکترها یا مهندسها 6 تا 8 سال درس بخونی، تمرین و تلاش کنی. برای این مثال خیلی نقص ها داره. اولین نقصش اینه که دکتر شدن نیاز به مهارت تو علمهای زیاد تو زمینه های زیاد داره. دومیش اینه که از هر دکتری بپرسی اگه 8 سال درس خوندن تو خلاصه و فشرده و مختصر بچلونی و توصیفش کنی چه مدت نیازه؟ میگه نهایت 1 سال. من خودم 4 سال درس خوندم تو دانشگاه رو تو 1 ماه کارورزی متوجه شدم. چون دانشگاه بیشتر وقت تلف کردن و تباهی زمان هست. وگرنه اونی که میخواد دکتر شه چه نیاز به یاد گرفتن وصایای امام خمینی داره یا هر درسی که به تخصصش مربوط نیست. همین نکات تو تریدری هم صدق میکنه. اولا تو تریدر شدن فقط نیاز به 3 علم داریم که به مهارتش مسلط شیم: تکنیکال، مدیریت سرمایه و مدیریت احساسات. دوم اینکه تریدر شدن دانشگاهی وجود نداره که وقت تو تلف کنه. پس اگه اصول کار رو بلد باشی میتونی خیلی فشرده تر از اون دکتر به مهارت تریدری دست پیدا کنی و بهتر از همون دکتر درآمد کسب کنی. چون دکتر اکثرا ریالی کسب درآمد میکنن و تریدر دلاری. ولی خب یه مشکل بزرگ: 90% تریدرها ضرر ده. اما ما که میگیم باید مثل دکتر مهندس ها تلاش کنیم، این آمار واسه اونا هم موجودیت داره؟ یعنی دکتر مهندس هم 90% ضرر میکنن؟ نظرتون چیه؟ روال دکتر شدن رو خیلی خلاصه بررسی کنیم. تصمیم میگیریم و انتخاب میکنیم که دکتر بشیم. تصور میکنیم کنکور رو قبول شدیم و میریم دانشگاه. اولین مرحله اینه که با روند کار آشناییت پیدا کنیم. چجوری بریم، چجوری بیایم، چه ساعتی بریم، چه ساعتی بیایم. دومین و مهمترین مرحله اینه که به ما برنامه درسی ارائه میدن. برنامه‌ای که بهمون تمام نیازهایی که در طول دکتر شدن هستش رو برطرف میکنه. مثلا برای ترم اول این درس ها رو با این استاد، ترم دوم این یکی درس ها رو با این یکی استاد و غیره. مرحله بعدی که مدت زمان دانشگاه تموم شد میفرستنمون کارآموزی و کارورزی. یه تست هم ازمون میگیرن و در مرحله آخر اگه تاییدمون کردن مجوز میدن و مطب میزنیم و شروع به درآمد. نکات مهم روال دکتر شدن کجاش؟ 1. داشتن قواعد و قوانین خاص، فلان برو فلان بیا. 2. نظارت کلی، مدیریت، معاونت و غیره که کار اشتباهی انجام ندیم. 3. ارائه دادن برنامه و مسیر خاص. ارائه برنامه درسی، همون هدف، مسیر، اصول که بتونیم فلان مهارت ها رو با استادهای مورد نظر کسب کنیم که در صورت کسب نکردن اون درس رو پاس نمیشیم و از نو مجبوریم
طیش کنیم و در نهایت جمع‌بندی که همون کارآموزی و کارورزیت و در مرحله آخر مجوز میدن و کسب درآمدمون شروع میشه. به همه اینها کنار هم میگن ترکیب و این ترکیب باعث میشه آمار موفقیت دکترها بالا بره. منظم بودن، قواعد، قوانین. اینم باز بگم روال دکتر شدن جزئیات خیلی زیادی داره. کلی و تجمیلی نگاه کردیم که باید از یه دکتر بپرسیم. خب بیایم روال تریدر شدن رو به صورت کلی بررسی کنیم. انتخاب میکنیم تریدر بشیم. خدا رو شکر کنکوری وجود نداره که ما رو تایید یا تکذیب کنه. سر رو میندازیم پایین و میریم داخل. بعد از بررسی میفهمیم که به مهارت 3 علم نیاز داریم، اما نه قواعدی هست نه قانونی هست، کسی هم نیست که به ما برنامه‌ای بده، نظارت کننده‌ای هم نیست. نهایتش اینه که 2 تا دوره دانلود میکنیم و میریم تمرین میکنیم و با 2 تا کلیپ انگیزشی به خودمون انگیزه میدیم و میگیم میتونیم، ولی در آخر کار میشیم و برمیگردیم. کارورزی هم وجود نداره که یادآوری بشه و کسی اصول کار رو بهمون بده و در آخر کسی هم نیست تاییدمون کنه یا همون مجوز رو بهمون بده، عملکردمون رو نگاه کنه که شروع کنیم. به صورت کلی بگم به این مسیر بی‌بند و باری میگم. نبودن نظم یا همون به قول خودمون یرخی بودن، همین یرخی بودن و نبودن نظم و بی‌بند و باری باعث 90% ضررده بودن افراد میشه. ولی اینجاست که راز شیرین فارکس برملا میشه. به نظرتون شغل با این همه نقدینگی زیاد نظارت کننده ای نداره، قاعده و قانونی نداره؟ چرا داره؟ سرمایه گذاران بزرگ و اونایی که چرخه فارکس رو میچرخونن یک قانون بیشتر ندارن و اونم بیقانونیه. بیقانونی باعث بی‌نظمی، هرج و مرج، یرخی بودن، گنگ شدن، گیج شدن افراد میشه و همین هرج و مرج باعث خالی شدن جیب‌های من و شما و انتقال پول از جیب ما به جیب افراد بالاتر میره. الان که یکی بیاد بگه سرمایه ما خورده تریدرها مثل یه قطره تو دریاست. بله درست عزیزم، ولی همین قطره قطره جمع میشه دریا میشه. فارکس مثل هرمه، در صدرش بانک های سرمایه گذاری جهانی هستش، بعدش شرکت های دولتی، بعدش خصوصی، بعدش بروکرها، بعدش افراد یا نهنگ ها و در نهایت ما خرده تریدرها هستیم که هر طبقه از بالا فکر خالی کردن جیب طبقه پایین هست. این روال فارکس. خب محمد باید چیکار کنیم؟ اگه میخوای تریدر واقعی بشی و مثال دکترها رو میاری وسط، باید مثل همون دکترها عمل کنی و مسیری مانند همونها رو پیش بگیری. یعنی چی؟ یعنی قواعد و قوانین خاصی واسه خودت قرار بده. این که چی رو کی توسط چه کسی چه جوری یاد بگیری، چه سبکی رو چه زمانی از چه استادی چه جوری یاد بگیری. مثل دکترها برنامه درسی و هدف برای خودت قرار بدی. منتور انتخاب کنی که هم تعلیمت بده، هم بالا سرت باشه، هم مواظب باشه که اگه به مهارت مسلط نباشی ردت کنه و بگه از نو برو یاد. در انتها بعد از کسب مهارت بری برای کارورزی و کارآموز، همون یادآوری که ما تریدرها بهش میگیم محیط دمو و ژورنال نویسی. نهایت با تاییدیه منتور همون مجوز شروع به کار میکنیم. خیلی از ما تریدرها فکر میکنیم که نبود تسلط مدیریت سرمایه و نبود استراتژی و این چیزا باعث 90% ضررده بودن میشه، ولی نه، اینجوری نیست. نبود قوانین و قواعد خاص و مسیر اصولی باعث ضررده بودن ما میشه. بعد از اینکه قوانین و قواعد خاصی واسه خودمون در نظر گرفتیم، اینجا به بعد همه شغل ها مشترک میشن. یعنی همون بی تجربگی و ناشیگری اول کار. چه دکترم باشی باید اوایل کار تجربه کسب کنی، تریدرم باشی همینطور، پس فرقی نداره. خب وقت جمع‌بندیه. اگه میخوای تریدر بشی مثل هر شغلی با درآمد بالا نیاز به قواعد و قوانین خاص داری، نیاز به برنامه و هدف داری، نیاز به نظارت کننده داری، نیاز به تمرین و تلاش داری و در نهایت نیاز به تاییدیه نهایی داری. 3 کلمه است که برای هر شغلی باید مد نظرتون باشه: اصول، ترکیب، تکامل. نه فقط تریدری،
کل زندگیتون. باید اول اصول مسیر رو در نظر بگیرید، یاد بگیرید، آموزش ببینید، با بهترین ها ترکیب کنید، نظم ایجاد کنید و با گذر زمان تکامل پیدا کنید، رشد کنید، پیشرفت کنید. شغل ها و علم هایی که به طبیعت متصل میشن با گذر زمان هم پیشرفت میکنن و زیر مجموعه های زیادی به دست میارن، مثل کوانتوم باشه، علم پزشکی باشه، کیهان و ستاره شناسی باشه، چون این علم ها مربوط میشن به خالق ما. هر چقدر بیشتر راجبش تحقیق و بررسی کنی بیشتر یاد میگیری. اما فارکس علمیه که توسط مخلوق خلق شده، پس خیلی نیاز نیست که راجبش تحقیق و بررسی کنیم و خودمون رو گیج کنیم. هر چیزی که بخوایم لازمه. بهترین ها رو انتخاب کنید، نقاط ضعفشون رو از بین ببرید، نقاط های قوتشون رو ترکیب کنید و رفته رفته میتونید با تکامل پیشرفت موفق. اینم از این قسمت. ما تو سلسله قسمت های اصول در هر قسمت یک مشکل اساسی تریدرها رو از ریشه بررسی میکنیم و مسیر درست رو با اصول و منطقی در اختیار بیننده قرار میدیم. پس پیشنهاد میکنم اگه بقیه قسمت ها رو ندیدید برید تماشا کنید و با دوستاتون به اشتراک بذارید. اگه سوالی یا نکته‌ای دارید کامنت کنید. امیدوارم براتون مفید باشه. خدا نگهدار.